دوستان، امروز آموزش پنیر دارم، پنیر خوشمزه و بی‌نظیر لیغوان. کسانی که وبلاگ شکلات سیاه رو میشناسند میدونن که من حدوداً 13 سال پیش وبلاگ نویسی میکردم و در این سالها آموزش های اساسی در مورد پنیر و فراورده های لبنی نوشتم. مثلا برای اولین بار آموزش پنیر پیتزا، پنیر موزارلا، پنیرهای پروبیوتیک، در کنارش هم ماستهای پروبیوتیک تخمیر شده. خلاصه یک گنجینه ای از دستورات و آموزش هایی بود که سعی کردم صادقانه به شما منتقل کنم. خیلی هم از این آموزش ها استفاده شد و حتی شما انقدر خوب یاد گرفتید که به گفته خودتون به دیگران هم آموزش دادید. و اما من در اوج نوشتن بودم که یک دفعه به کارم پایان دادم، ولی خب امروز برگشتم با کلی تجربه های جدید و آموزش های خوب. همینقدر بگم که در آینده این کانال میشه بهشت لبنیات. ولی قبل از شروع کار پنیر میخوام یک توضیحات مقدماتی در مورد شیر بدم. دوستان، شما هم میدونید برای درست کردن پنیر مهمترین قسمت کار کیفیت شیر تهیه شده هستش. حالا یا شیر به صورت خام استفاده میشه یا اینکه شیر خام پاستوریزه میشه. با کیفیت ترین و خوشمزه ترین پنیرها هم خب پنیرهایی هستن که با شیر خام درست میشن، ولی خب اگر همین شیر خام آلوده باکتری های مضر باشه نتیجه کار کاملا برعکس میشه. پس چه زمانی میشه از شیر خام استفاده کرد؟ زمانی که شیر تهیه شده از دام طبیعی، به اصطلاح همون ارگانیک یا بیو باشه، چون علامت بیو نشون میده حداقل 95% مواد تشکیل دهنده یک محصول ارگانیک طبیعی رو داره. 5% احتمال خطا همه جا وجود داره. بعد اینکه شیر ارگانیک یه سختگیری خاصی زیر نظر شرکت‌های بازرسی هر روز از نظر کیفیت، اندازه مقدار پروتئین، مقدار کلسیوم، پی اچش هر روز مشخص میشه و خب این در کیفیت یک شیر خیلی مهمه. البته اینم بگم این استانداردها در کشورهای مختلف با هم فرق میکنه. حالا ما اگر به شیر ارگانیک دسترسی نداشته باشیم ولی دامداری رو میشناسیم که شیرهای خوبی داره، اعتماد و رضایت از کیفیت شیر داریم، از سلامت شیر مطمئن هستیم، خب اون موقع دیگه باید خودمون تصمیم بگیریم آیا برای درست کردن پنیر از شیر خام استفاده کنیم یا اینکه اون شیر خام رو پاستوریزه کنیم. اگر شیر خام رو خواستیم پاستوریزه کنیم در منزل، فرایند پاستوریزه رو باید رعایت کنیم و اینکه به خاطر اینکه مواد معدنی شیر کمترین آسیب رو ببینه. اگر اینکه مثلا دسترسی به شیر خام نداشتید که باید شیر پاستوریزه از سوپرمارکت تهیه کنید. شیرهای سوپرمارکت هم علاوه بر اینکه پاستوریزه میشه هموژنیزه هم میشه. البته خب شیرهای ارگانیک هستن که فقط پاستوریزه میشن، هموژنیزه نمیشن، ولی خب ما فرض رو بر این میگیریم که شیر هم پاستوریزه شده هم هموژنیزه شده. در اون صورت کلسیوم شیر مقداری پایین میاد و پایین اومدن کلسیوم شیر هم باعث میشه که شیر موقع دلمه شدن اون کیفیت کافی رو نداشته باشه. در نتیجه پنیر هم کیفیتش کمی پایین میاد و مخصوصا برای پنیرهایی که میخوایم کهنه کنیم امکان داره به مشکل بر بخوریم. برای رفع این مشکل بهتره که از کلرید کلسیوم استفاده کنیم که یک ترکیبی از نمک و اسید هستش. من خودم استفاده نمی کنم چون یا از شیر خام استفاده می کنم یا شیر خام رو خودم در منزل پاستوریزه می کنم، ولی در زمستون پیش میاد که از شیرهای سوپرمارکتی استفاده می کنم. اون موقع حتما از کلسیوم استفاده می کنم. اولین مرحله درست کردن پنیر رو با آغازگر یا همون استارتر شروع می کنیم. همیشه آغازگر یا همون استارتر به معنی تزریق باکتری های مفید و زنده به شیر هستش، همون باکتری هایی که تولید اسید لاکتیک میکنه. ما موقع خوردن
اون طعم خفیف اسیدی رو احساس میکنیم. به همون باکتری ما احتیاج داریم در پنیر که اینو در ماست، در آب پنیر، آب ماست یا حتی کفیر که البته یه مقدار باکتریاش فرق میکنه با باکتریای این ماست. در کل هدف ما کاهش pH شیر و در نهایت اسیدی شدن شیر هستش. اگر بخوام یک منبع مطمئن برای استارتر پنیر بهتون معرفی کنم، مثل همیشه ماست پروبیوتیک وبلاگم رو بهتون پیشنهاد میکنم که دیگه فکر میکنم حداقل برای خیلی ها که این ماست بی‌نظیر رو درست کردن مورد قبول باشه. برای خود من این ماست جزو بهترین پروبیوتیک هاست که در طول این سالها چه برای درست کردن پنیر چه برای استفاده روزمره در زمان بعد کرونا همیشه با من همراه بوده. میتونم به جرئت بگم که میکروب باکتری های این ماست به قدری قوی و پر جنب و جوش هستن که من اصلا استارتر دیگه ای رو قبول ندارم در پنیر یا برای استفاده روزمره. حالا میخواد فلان باکتری بلغاری از بلغارستان باشه، چون در این سالها استفاده کردم و اطمینان کامل دارم. فرق نمیکنه که ما از شیر خام استفاده کنیم یا شیر رو پاستوریزه کنیم. در اول همیشه باید درجه شیر رو برای زدن استارتر ماست پروبیوتیک مناسب کنیم. این درجه 36 تا 37 درجه در تابستون، در زمستون میتونه کمی بالاتر باشه، 40 درجه سانتیگراد. مایع ماست رو میزنیم و بعد به هم میزنیم، در قابلمه رو میذاریم 1 ساعت استراحت کنه تا یک مقدار محیط شیر اسیدی بشه. بعد دوباره دما رو چک میکنیم، باز دما باید 36 تا 37 درجه سانتیگراد باشه. اون موقع مایع پنیر رو میزنیم، به هم میزنیم، در قابلمه رو میذاریم، اگر لازم باشه 1 پتو هم روش میندازیم تا خوب گرم بشه. ولی در زمستون امکان داره 2 ساعت تا 3 ساعت هم طول بکشه و به هیچ وجه نباید این قابلمه تکون بخوره که خیلی خوب مایع بسته بشه. بعد از 1 ساعت با دست چک میکنم، اگر به دستم نچسبید از مایع با چاقو چک میکنم، به چاقو هم چیزی نچسبید، تمیز بیرون اومد، اون زمانیه که برش میدم. در این نوع پنیر لیغوان یا پنیر یونانی بلغاری به این شکله که پنیر درشت بزرگ برداشته میشه. مثل پنیر پیتزا موزارلا ما به تکه های کوچیک این پنیر رو نمی بریم که بخواد آب زیادی از این پنیر خارج بشه یا اینکه حرارت بدیم یه چسبندگی به وجود بیاد. در این پنیر باید آب کمتری در اول خارج بشه و اون چسبندگی پنیر پیتزا یا موزارلا یا گودا رو نداشته باشه. یه چسبندگی معمولی، چون میدونید پنیر لیغوان یا تبریز موقع خوردن یه ریزشی داره. دیدید وقتی برمیداریم ما یه چنین شکلی باید به این پنیر بدیم. قالب ها رو اینجا بهتون نشون میدم که شما میتونید از قالب های به این شکل سوراخدار یا سبد هایی هستن که در پلاستیک فروشی ها فروخته میشه استفاده کنید، یا اینکه نه به شکل سنتی هم در همین پارچه ها هستن بریده میشن پنیر لیغوان استفاده کنید. اگر که در قالب خواستید بریزید، این درست زمانیه که باید این کار رو انجام بدید. فکر میکنم 10 دقیقه یا 1 ربع گذشته، میبینید هنوز آب زیادی خارج نشده. منم از فرصت استفاده کردم، این پنیر خوشمزه 100% ایرانی رو که با پسته و زعفرون درست میشه رو درست کردم. معمولا با مایه این پنیر میدونید هر پنیر روش کار خودشو داره. این پنیر چون تازه هستش لازم به استارتر نیست، طعم یعنی با خامه‌ای داره و با عسل میل میشه. اگرچه 1 نوع هم درست میکنم که اونم با پسته و زعفرون یا بدون پسته فقط با زعفرونه که کهنه میشه، ولی این یک پنیر تازه است. ولی فرصت رو مناسب دیدم به خاطر این که من پنیر لیغوانا همونطور که در واقع باید باشه با شیر گوسفند درست کردم و خب شیر گوسفند، پسته، زعفرون، دیگه چه پنیری بشه این پنیر. میدونید اونقدر که اینجا به شیر گاو
راحت دسترسی دارم، شیر گوسفند خیلی سخت تره. برای همین هم بهترین فرصت برای درست کردن این پنیر خوشمزه بود. ولی با شیر گاو هم خیلی عالی میشه. این هم آب پنیر هستش که با آب این پنیر ریکوتای واقعی درست میکنم. چرا میگم واقعی؟ چون متاسفانه ریکوتا رو خیلی ها با خامه و شیر، در حالی که ریکوتای واقعی فقط با آب پنیر درست میشه. گهگاهی هم با دست فشار میدم که آب پنیر بره. خب من بیشتر گذاشتم آب پنیر بره، چرا که میخوام در یه قالبی که هیچ سوراخی نداره، ولی حتما میخوام در اون قالب درست کنم، یه قالب کیک که سوراخ نداره. این قالب پنیر رو داخلش ریختم و خب باید در یک آبکشی بذارم که حداقل از زیر اون آب پنیر خارج بشه و به مدت 24 ساعت میذارم به همین شکل بمونه. ولی در طول این 24 ساعت چند بار، زمانی که خیلی مطمئن شدم که شکل گرفته، سفت شده پنیر، برمیگردونم. منظور از برگردوندن زیر و روی کردن پنیره، یعنی یک بار زیر پنیر روی قرار میگیره، یک بار روی پنیر زیر قرار میگیره. یعنی اگر شما حتی از دستمال استفاده کردید داخل آبکش، به شکل سنتی هم همینطوره، با همون دستمال اینو زیر و روی میکنید. بعضی اوقات با دستتون در همون اوایل این کارو میکنید، فشار میدید آب خارج بشه. من از هیچ شیء سنگینی برای فشار دادن پنیر استفاده نمی کنم. اگر در کارخونه ها این کارو میکنن، مقدار پنیر زیاده و میخوان زودتر آب پنیر رو خارج کنن. با ملایمت آب پنیر خارج میشه. شکل این پنیر اینطوره، زیاد نباید فشرده بشه. به نظر من اشتباه بعضی ها یه شیء سنگین روش میذارم، بافت پنیر رو خراب میکنم. بافت پنیر تبریز، لیغوان، حتی یونانی، بلغاری هم همینطوره. یه بافت خیلی نرم و در عین حال شکل گرفته ای داره. اینو داخل قفس پنیرم میذارم. واقعا قفس پنیره، چون از هر سه طرف توری داره. ولی یک آبکش ساده هم کار همین قفس رو انجام میده، چون ما هدفمون فقط اینه که حشره روی پنیر نشینه و هوای آزاد داشته باشه. راستی اون 24 ساعتی که پنیر در اتاق باید در دمای اتاق باشه. 24 ساعت گذشته و 24 ساعت آینده در دمای اتاق پنیر نگهداری میشه. دستامون رو خوب میشوریم. دوستان، ما باید یاد بگیریم بیشتر از دستامون استفاده کنیم بدون دستکش. نمیدونم چرا یه طورایی به دستکشی که این همه مواد شیمیایی نرم کننده داره بیشتر اعتماد داریم، در حالی که دستای ما پر از پروبیوتیکه. اگر که از غذاهای پروبیوتیک تخمیر شده در طول سال استفاده کنیم، دیگه ترسی وجود نداره که بخوایم اینقدر بترسیم. یعنی بدن ما بیشتر میتونه آسیب بزنه به مواد غذایی از این دستکشی که این همه مواد شیمیایی داره. من دارم دوستانی که هنوز زمستون نشده واکسن میزنن، واکسن سرماخوردگی که تازگی ها خیلی مد شده، برای اینکه مریض نشن و بدتر اینکه مریض هم میشن. حالا شاید اگر واکسن رو نزنن بدن اونقدر ضعیف نشه، در کنار باکتریای بد که از بین میرن، اون باکتریای خوب هم از بین میرن. و بدتر از همه این که برای بچه هاشون هم این واکسن رو میزنن. به جای این واکسن ها باید یاد بگیریم که تغذیه‌مون رو درست کنیم، غذاهای پروبیوتیک تخمیر شده بیشتر استفاده کنیم، مخصوصا در زمستون که بهتر از واکسن های سرماخوردگیه. آب نمکی که درست کردیم همدمای پنیر باید باشه. پنیر رو وزن میکنیم.
مثلا اگر این پنیر 1 کیلو باشه، به مدت 1 ساعت تا 1 ساعت و نیم پنیر داخل آب میمونه. نیم کیلو باشه نیم ساعت تا 1 ساعت. من اندازه ها رو می نویسم. الان فقط دارم مراحل کار رو توضیح میدم. نکته که با توجه کنیم در این مرحله و مرحله های بعدی اینه که pH پنیر به فرض اگر الان 5 باشه و pH آب نمک 6.5 باشه، این مشکل میشه برای ما، میتونه مشکل به وجود بیاره. دیدید وقتی پنیر رو در یخچال میذارید یه حالت لیزی پیدا میکنه؟ این به خاطر همینه که پنیر اسیدی تره و آب نمک، میدونید آب کلاً pHش بالاتره. حالا یه مقدار وقتی نمک اضافه میشه پایین میاد، ولی باز نه به قدری که pH پنیرمون هست. اون موقع خب فرض رو بر این میگیریم که وسیله‌ای نداریم که pH رو اندازه گیری بکنیم، یعنی در واقع باید از روی تجربه یا احساسی رفتار کنیم. با اضافه کردن آب ماست، البته این هم بستگی داره که چقدر آب اون ماست اسیدی باشه. من در مورد ماست خودم دارم صحبت میکنم. ماست شما شاید شیرین تر باشه که این برای این کار مناسب نیست. واقعا باید ماست در محیط اتاق باشه و اینکه اسیدی شده باشه آب اون ماست. خب برای رفع این اشکال ما از مقداری سرکه باید استفاده کنیم. مقدار سرکه هم خیلی کمه، 1 تا 2 قاشق چایخوری. من اندازه ها رو می نویسم ولی این 100% نیست. میدونید بدون داشتن دستگاه نمیشه 100% گفت، ولی تقریبی. بعد از اینکه از آب و نمک در آوردم، پنیر رو نمک زدم اطرافش رو، برای 24 ساعت باز گذاشتم در دمای اتاق موند. اندازه نمک رو اگر بهتون بدم، برای 1 کیلو پنیر 20 گرم نمک اندازه میگیریم. یا اینکه باز احساسی رفتار میکنیم و به اندازه‌ای که دور تا دور پنیر رو نمک بزنیم نمک میزنیم و میذاریم 24 ساعت در دمای اتاق بمونه. روز بعد آب نمک رو درست میکنیم که خیلی مهمه. منظور همون pH، چون اینجا اگر اشتباهی رخ بده همون لیزی، نرم شدن پنیر در آب پیش میاد که میتونه خب یه مقدار کارمون رو خراب کنه. ولی من باز براتون می نویسم، اندازه ها رو میگم، ولی اینکه پنیر شما چقدر اسیدی باشه، آبتون چقدر باشه، پنیر من با پنیر شما فرق میکنه، ولی سعی میکنم راهنمایی درست رو بکنم. ببینید شما میتونید پنیر رو همینطوری در شیشه بذارید، ولی چون تکه های پنیر من تقریباً 500 گرم میشد، در کاغذایی که این کاغذها موم یا وکس نداره، کاغذهایی که در سوپرمارکت ها پنیر میپیچن، پنیر داخلش میذارن، از همون کاغذ هاست. برای راحت شدن کار راحت میتونم در بیارم. بعد از اینکه پنیر رسید خواستم استفاده کنم، ولی شما لازم نیست این کارو بکنید. دوست داشتید میتونید این کارو بکنید. دیگه این که نمک که برای آب نمک استفاده میکنیم، نمک میتونه نمک دریا باشه، سنگ نمک میتونه باشه، ولی بدون یود نباید داخل این نمک باشه. بعد دیگه این که
بعد از اضافه کردن آب ماست پروبیوتیک به آب نمک، این هم فقط دلیلش پایین آوردن pH آب نمک هستش. یک قاشق چایخوری، بهتر که با یک قاشق چایخوری سرکه سفید شروع کنیم. سرکه سفید برنج خوبه، ولی حتما نباید سرکه برنج باشه. میتونه هر سرکه‌ای که دوست داشتین. فقط میگم سرکه ها هم اسیدی بودنشون با هم فرق داره. با یک قاشق 2 قاشق چایخوری میتونیم شروع کنیم، 1 تا 2 قاشق چایخوری، و بعد زیر نظر داشته باشیم که چه اتفاقی روی پنیرمون میفته. اگر دیدیم یک لیزی احساس کردیم، اون موقع میتونیم باز نصف قاشق چایخوری اضافه کنیم. بعد از اینکه پنیر رو در آب نمک قرار دادیم، به مدت 10 روز این پنیر در دمای اتاق میمونه. بعد از 10 روز داخل یخچال میشه و اگر که از شیر خام استفاده کردیم دیگه کم کم به مدت 3 ماه داخل یخچال میمونه تا 1 سال تا 2 سال. این پنیر اگر که خوب کار درست انجام شده باشه، همه چی مناسب باشه، آب پنیر و پنیر با هم دیگه هماهنگی داشته باشن، تا مدت‌های طولانی میشه نگهداری کرد. مهمه وقتی که در پنیر رو بست گذاشتیم، بعد از اینکه داخل یخچال میره، حالا این 10 روز میتونه همینطور باشه، ولی بعد برای مدت طولانی کاملا در کیپ باشه، هوا داخلش نره. میشه حتی یه فویل پلاستیکی که روی غذا میپیچیم دور شیشه بپیچیم. دوستان، این پنیر مربوط به این پنیر نیست، یک فیلم دیگه است که در آینده میذارم، مربوط یک پنیر دیگه است. ولی من خواستم بهتون نشون بدم بعضی ها مشکل دارن برای استفاده از نمک. میدونید مقدار نمک برای پنیر لیغوان یا تبریز یونانی مقدار نمکش بالاست. خیلی ها نمیتونن از نمک استفاده کنن. برای همین تنها کاری که میشه کرد بعد از اینکه پنیر رسید، آماده شد، برای خوردن آماده شد، میتونیم خب یه چند ساعتی در آب خنک بذاریم تا مقداری نمکش بره. ولی روش دوم استفاده از دستگاه وکیوم. این دستگاه ها قیمت خیلی بالایی ندارن، ولی استفاده خیلی زیادی برای خود من خیلی استفاده میکنم از این دستگاه. میشه اینا رو وکیوم کرد. بعد از اینکه در آب نمک گذاشتیم و نمک روش پاشیدیم، میذاریم بعد از اون 24 ساعتی که یک مقدار آب نمک در اومد، خوش شد، وکیوم میکنیم در این پلاستیک ها. هیچ مسئله‌ای هم نداره اگر که شیر خام بوده باشه، چون درست مثل پنیرهایی که وکس و موم میذارن داخل وکس میذارن و پنیر تا 1 سال میرسه یا تا چند ماه پنیر میشه، این هم همین کار رو انجام میده. شما اینو وکیوم میکنید در یخچال، حالا میتونه قسمتی که شوی میوه باشه، میذارید اونجا تا هر چند ماه، تا زمانی که هوا داخلش یعنی نباید باشه، این دستگاه خوب هوا رو خارج میکنه، این پنیر میرسه. و نمک هم همون مقداری که 1 بار در آب نمک انداختیم، 1 بارم که نمک روش پاشیدیم، خیلی مقدار نمکش در واقع کمه، اصلا کشیده میشه به اون پنیر و اصلا خیلی کم نمکه. خواستم گفته باشم. بعد دیگه این که میدونید خودتون هم که پنیر لیغوان با شیر گوسفند درست میشه. یعنی یه حساسیت خود آذریا دارن که میگن خب اگر پنیر، برای همین من هم سعی کردم برای درست کردن پنیر لیغوان حتما از شیر گوسفند استفاده کنم، با اینکه همونطور که گفتم راحت نیست به دست آوردنش اینجا. و اینکه اگر که از شیر گاو استفاده کردیم، خب میتونیم بگیم پنیر تبریز، چون پنیر تبریز یا از شیر گاو درست میشه یا مخلوط این دوتا. ولی من مخلوط دوتا شیر رو با هم دوست ندارم، یا باید شیر گاو برای من باشه یا شیر گوسفند. خب پنیر صبحونه مام آماده شد برای روز بعد.
اندازه مواد و توضیحات بیشتر رو در قسمت توضیحات براتون می نویسم و من سعی کردم توضیحات و کافی روی فیلم براتون بذارم. خیلی هم سریع صحبت کردم چون میخواستم به مراحل کار در فیلم برسم. بعد دیگه این که مقدار پنیری که شیر گاو یا شیر گوسفند بهمون میده خیلی متفاوته. پنیر لیغوان یا تبریز اگر با شیر گاو درست بشه، از هر 10 لیتر شیر تقریباً 1 کیلو 250 تا 300 گرم پنیر به دست میاریم. ولی اگر همین 10 لیتر شیر برای درست کردن پنیر گودا، پنیرهایی که به مدت طولانی کهنه میشن، آب بیشتری از دست میدن و این پنیرها مقدارشون کمتر میشه، تقریباً 1 کیلو. پنیر تازه، پنیر خیلی تازه که کهنه نمیشه و آب زیادی هم از دست نمیدن، مثل پنیرهای پاکتی صبحونه، اینا تقریباً 1,5 کیلو پنیر به دست میاد از هر 10 لیتر و شیر گوسفند از هر 10 لیتر تقریباً 2 برابر 2 کیلو تا 2 کیلو 300 گرم پنیر میده. برای همین میگم کار کردن با شیر گوسفند خیلی جذابه، به خاطر همین مقدار زیاد پنیر هستش. شیر گاو تقریباً 40 گرم چربی در هر 1 لیتر داره و شیر گوسفند 70 گرم در هر لیتر. شیر بز کمتر، 36 گرم در هر لیتر چربی داره. تفاوت قیمت زیادی هم با هم دارن. شیر گوسفند تقریباً 3.5 برابر قیمتش بالاتر از شیر گاو هستش. تفاوت قیمتی خیلی زیاده. این هم از آموزش پنیر لیغوان خوشمزه و بی‌نظیر، البته با تجربیات خودم. تا بعد دوستان.